میگم سرجون خرک بخشش زود هست کلای گفتگیتا نیفتم این اون خسف دک بزنیم امشب تو را در بین باغ بینم من خب من کیه؟ ای کی یگم تانگ پانگ میگه کی این دلشاد ما دلشاد ای کی دلشد دبر یا شکمه چی میکن عاشقی تو نمیدونم دایی شبیه این جین بود پری بود دیو بود با فکرم که دیو بود خدا گیره تو منیجه با این کاروته دارفشه خیلی هم یادم یافته گیته میزنمت من بری من ترا چند بار گفتم من صدا عاشق می پگه جواب میخنیم خیز دلشد ای سیبیو بشی دلشاد برای تو فقط راست میست من اخرا نیتیم فهمیدی من همین گپ بین هر ما همون دینانگی دیو کی بود او دینانگی دیو او بچه قشلاق مونه او کی که مست میشوه کنم تری مرا مهربانی میکنه سحر میشوه که هشار میشه میپرسم شه میگم تو مرا مهربانی کردی میگرده میگه برا دفشه ما تنها میشناسم значит همه مستیش تر مهربانی میکنه شوت کرد نه چند بار زن سرجون اون بیام از تاچه در گرمی جدت دارم That's be I love you. نترس من همیشه دارم تو بسازی نترس چی میترسی تو بس همیشه فقط همون احمد است تو نترس بس آخی نترس میگی تو که جو گریخت استی من پروسه تو زشیتا دارم بوقت دل شدن جاوید به جا دا به چی خیال دادم ما میترسن جا دا بستن بزنه بچه جا دا بستن من خدا میرم فهمیدی من را تو دمو رو چی جگم ترسون چکیام کدی بستن هم بزرگ شدم که دفعه تزنگم من هزینه کنم برم کی رو توش کرده با همه خیجات چیه؟ اکا بخشش من ترا خیال دلشاد کردم من هر روز دلشادم نخوابم فهمیدی نویرهای خوشروکی ما اگر به شما بلیط های اسمالیات در کار باشه مرحمت به واتساپ اویاکس 16 زنگ زنید بلیط هاشون هم ارزانه و هم باوریناک منیشم اینا خدا دختری کپا کلون اینا نگاه کن ما دیگه گودک نیستیم در خونه نه چوه نه اوقات نه اوی تورات ما کار اومدم مونده شدم گیش نیم ما باید چی بخورم منیجا ما قیت زندگی نمیکنم یه روز باشه دو روز باشه ماها شد ما قیت جنجال دارم بس بدگیز تا عروسکی مطرح بزنم عیب نیست شرم نیست تو خودت عقل نمیکنی در شوهر در چوی کنی خاک خودم موندم آخی این قودمو شونه میکنن این قودمو زنه میکنن زنگ بزن و چند بیایا حاز من خدی و تا مزدد بکنم کار دیگه خیلی میگه آخر اون شانس دیگه نمیشه خیلی اوتا آلو چگولی گلاس پیسرم کلین زساس انا جنگ شداس انا السلام علیکم اوتا بیا چیکار اوخی اوتا جان داد نزن ترسونده چی شد با اوتا من دیگه کلن زندگی نمیکنم بگیرین مسئولیت کنین مادرش فیروت که بفهمو نمیشه که نمیخلی یه روز باشه دو روز باشه سه ماشین نه چای کده نه اوقات کده نه خونه رو حلال نوره نه حرمت بکنه نه ایزد بکنه دفعی خیلی زنه انا وقتش من چی گفتم همه اولاد نمیشه حتی آچد یک شده نه همین آورده نمیره کنی مده من وقتش گفتم که اینا ما کم فوربینم هستم من گفته بودم تو ده خیاطه جان بگیرین همین مسئله رو حل کنی حالی من کلین تو رو رایی میکنم بیویا قی چخ که اچش زنگ بیویا فهمونه مگم با جان عصبانی نشم من خودم گرم میزنم همین که چی نشد میفرستم خانی
آتشای اینا من قطعی آچی همین 42 سال زندگانی کردم یگان بار جنگ کردم نه خیلی کشتم اخی سلام علیکم تقا جان. و علیکم فیراد کردن ما تقا؟ اوه این همین موگم برکو من مهنتی حق و حلال قطعی بوای رساندم تقا جان این چی گپایی خودش خیلی ما هم کلینچکی نبوم خیلی خودم موندم. این خانه دا دانسته باشید یگان کس خواب نمیکند نه شب نه روز فهمیدین شما وقتی کلیش آمده همینه باید شما فهمین خیلی میدونم تقا جان شما اکن نیتی مرا سر کردن دارم میگم تقا جان لبای همین موگم با یگان بار فکر شما کدگیه خیلی فرزندای فکر میکند نمیکند خیلی باید بکنه وای یه خالای بشو دارم. چی داره؟ یه خالای بشو دارم. خالای بیشو داری؟ خب ولی گوش کنه تقا جان قد و قامت چنه میگین وای آخی قد و قامت آخی شما بینین کو و همین میگم تقا جان من همین خانه میرم و نه کمی شما را میگم اول یک سرتانه دو سر کنم ببرم بهترین فکر کردی این خانه میرم نگو تو نیستی خانه دا من میبینم کنی کی تو را سر میکنه این خانه و در داره وای بخدا خانه و در شب بگین ماشینی تایپ و چشم ماشینم داره دوبای میرم میبیا تقا جان دست به دست هر دو به دوبای میگردیم بخدا میگن کو یا آغاز دا میکرد یا آخر دا من با فکرم آخر دا میکرد لیکن تو اپای کار شد همون خالت کایده میبیا خالت همین شما هوزی گوه هوزی زنگ میزنم هوزی برا زنگ زن که اینجا خالت گاب زن شمال واری میایه بو ای شمال تستر بیایه با خوبه آلی گوش کنی تقا جان برم لبای یک شما کو این بچه تو نفهمونه این لعنتی را همه فهموندن اوسو بستد ای خانه میرانیم همین شما من خالتم رفته اپای خالت شب خالت وقت داره هازی میبیه هازی من زنگ زنم کو شمال واری میبیه تقا جان تیز کن کلینجا تیز کن مگابا لبای تا شیری شد کدین چی گپ میشه گوش کن این کلین همه کلینجا که خوبه دختری بسیار مهنت کشه چه خوبه نه چای میکنه دم تا بگیر حاضر اخلاش همون جامدان پومدان تا بگیر گم شو این خونه تیز کن نبینمت آتا نگو من آتی تو نیستم برا کلین جان تیز کن برا خالتا بگی بیو تو آمدن من این موگم برا دفش میکنه برا کلین جان برا حالا چه گلی خاله